سلام به همگی، صبا هستم. خوش اومدید به ویدیوی جدید. ویدیوی امروز 2 تجربه از سرکار خانم فرح هست. یک تجربه نزدیک به مرگ و یک تجربه هیپنوتراپی کوانتومی. خانم فرح عزیز در مورد هیپنوتیزم کاملا توضیح دادن، ولی اگر بخوام یک توضیح کوتاه بدم، هیپنوتراپیست از طریق هیپنوتیزم با خود برتر شخص ارتباط برقرار میکنه و از این طریق یک سری بازیابی خاطرات و زندگی‌های گذشته انجام میشه. ما یک ویدیو هم در مورد هیپنوتیزم کوانتومی که خانم دولورس کنن انجام دادن توی کانال داریم که لینکش رو توی توضیحات قرار میدم. و یک مسئله دیگه این که خیلی از این تجربیات هیپنوتیزم کوانتومی شبیه تجربیات نزدیک به مرگ هستن. با هم تجربیات ارزشمند خانم فرح عزیز رو میشنویم. درود و عشق خدمت سرکار خانم صبای عزیز و همچنین دوستان عزیز و بزرگواری که در ادامه همراه با من تجربیات من رو گوش میکنن. قبل از هر چیز بگم که من یک تجربه نزدیک به مرگ خیلی کوتاه دارم که احساس میکنم ارزشمنده اگه بخوام با دوستان در میون بذارم. اونم اینه که طی یک اتفاقی من دچار چند ثانیه مرگ شدم و متوجه شدم که روحم از بدنم خارج شده و تقریبا بالای جسمم قرار گرفته. احساس کردم، کاملا متوجه شدم که یک نیروی بسیار قدرتمندی اجازه نمیده که من از یه مقداری از اطراف جسمم بالاتر برم، چون مطمئن بودم اگر این اجازه رو بهم بدن، یعنی اگه برم دیگه بر نمیگردم. متوجه این موضوع بودم. قبل از این تجربه نزدیک به مرگ من همیشه دوست داشتم بدونم که اون تونل سیاهی که همه ازش حرف میزنن دقیقاً چی هست، چه ماهیتی میتونه داشته باشه. همیشه خب برام سوال بود و احساس میکنم میتونه برای همه یه قصه مبهم باشه، گاهی حتی ترسناک باشه. من تو تجربه نزدیک به مرگی که داشتم ماهیت اون تونل سیاهی که همه تقریبا میبینن و به هم نشون دادن. تو اون لحظه دیدم که اون تار و پود سیاه رنگی که داخل اون تونل ایجاد شده رو کنار زدن، مثل تار و پود میموند. اونا رو کامل از هم باز کردن و کنار زدن و به هم نشون دادن که این تونل تا انتها که به نور میرسه زیرش تمام یک نور طلایی بسیار زنده و درخشانه. انقدر زیبا بود و اینو کاملا متوجه می شدم که فقط برای اینکه انگار روحا زمانی که جسمشون رو ترک می کنن شاید نتونن با یه چنین نور درخشانی روبرو بشن، یک همچین برنامه براش تعریف شده باشه. و بعد از اینکه دیدم واقعیت اون تونل چی هست، تمام تار و پود اون سیاهش کنار زدن و من ماهیت اصلی اون تونل رو دیدم که چی هست. منظورم اینه که اون تونل باید برای وجود داشتنش از نور می بود، از نور الهی می بود. اگر غیر از این باشه اون تونل اصلا اجازه موجودیت، وجود داشتن رو نداره و اون سیاهی که داخلش هست و صرفاً به خاطر آرامش اولیه ما تعریف شده توش. احساس من اینجوری بود و اینقدر اون سیاهی بعد از اینکه متوجه ماهیتش شدم بهم آرامش داد که دلم میخواست مثلا اول که به جسمم بر نکردم و بعدم در انتها میخواستم اونو مثل یه پتو
بکشم روی خودم و اونجا خیلی راحت بخوابم. یعنی دیگه اون ماهیت ترسناک بودنش و مرموز بودنش رو برای من از دست داد. من توی تجربه نزدیک به مرگم فقط همین رو تجربه کردم که احساس کردم واقعا خیلی ارزشمنده. امکان داره خب ترس خیلیا بریزه، برای همین با شما عزیزان به اشتراکش گذاشتم و بعد از اون روح من از قسمت قلب، قفسه سینه به جسمم برگشت و تجربه خیلی عالی بود. احساس بی‌نظیری بود. در ادامه تجربه دارم از هیپنوتراپی کوانتومی که دوست داشتم با شما عزیزان به اشتراک بذارم. اول بگم که دوستان عزیز، من در حقیقت بودن این تجربه، چیزایی که شما در این تجربه میبینید از زندگی های گذشته‌ای که خیلی از دوستان عزیزی که این هیپنوتراپی کوانتومی رو انجام دادن دیدن، من هیچ شکی در حقیقت بودنش و درستیش ندارم. کاملا حقیقت کاملا درسته و توی تجربه کوانتومی من خیلی از صحنه ها رو دیدم که خدا گواهه، از تمام این صحنه هایی که همین الان به صورت زنده دارم به اطرافم نگاه میکنم، کاملا شفافتر، واقعیتر، واضحتر و زنده تر بود. برای من این شکلی بود که بعد از تجربه هیپنوتراپی که داشتم باعث شد که بفهمم این دنیا واقعا میگن توهمه و حقیقی نیست. بله درسته، تا زمانی که ما تو جسممون تو این دنیا زندگی میکنیم در واقع مأموریت روحیمونو داریم به انجام میرسونیم و جالبه که بدونید هدف هیپنوتراپی کوانتومی پیش یک استاد کاملا معتبر و آموزش دیده دقیقاً همینه که به شما بگی که شما مأموریت روحیتون روی زمین چی هست، برای چی اومدید به زمین، آیا در قالب داوطلب اومدید به زمین، آیا زندگی های گذشته داشتید، آیا کارماهایی داشتید که تو این زندگی باعث شده که شما مشکلاتی داشته باشید، با افرادی یه سری مشکلات داشته باشید، یه سری چیزا تو زندگیتون حل نشه، ریشه‌یابی میکنن و باور کنید من چند نمونه شاهد عینی بودم که این مورد زندگی های گذشته، تناسخ یا حتی تجسم در شکل های دیگه واقعا امکان پذیر بوده. من تجربه خودم رو صرفا برای اینکه برای بعضی از دوستان ممکنه به دردشون بخوره با شما به اشتراک میذارم. قضاوتشو، هر چیزی که راجع به اون فکر میکنید و به خودتون واگذار میکنم. امیدوارم که برای شما مفید واقع بشه. توی تجربه کوانتومی من در ابتدا که وارد خلسه عمیق شدم، در ابتدا خودم رو توی یک منطقه کوهستانی دیدم که به صورت رشته‌کوه‌های پربرف دیده میشد. من دیدم که در بالاترین قله اون کوهستان نشستم و یک منبع نورانی بسیار زیبا بالای سرم دارم میبینم. این منبع بیشتر شبیه خورشید بود، اما من میدونستم که تماما یک منبع انرژیه که من اون بالا قادر به درک اون هستم. و هیپنوتراپ ازم پرسیدن که میتونی تازگی برف رو حس کنی و من متوجه میشدم که آن چیزی که من شاهدش هستم و دارم میبینم تمامش از جنس انرژی هست. تمام موج انرژی بودن همه اون کوهستان، برف، هر چیزی، اون منبع نوری که بالای سرم میدیدم، اینکه همه اونا از انرژی تشکیل شده بودن رو کاملا حس میکردم و کاملا درکش میکردم.
بعد ازم پرسیدن که نگاه کنم ببینم که آیا من جسمی دارم یا نه و به خودم نگاه کردم، متوجه شدم که من هیچ جسمی ندارم، در واقع بدون جسمم و احساس کردم که در حالت روحی حضور دارم و فقط یک حضور هستم و میتونستم پرواز کنم به هر جا که اراده کنم، میتونستم برم و من تصمیم گرفتم به سمت اون منبع نور برم و میتونستم به داخل اون منبع نور هم برم. تصمیم گرفتم که این کار رو انجام بدم و رفتم داخل اون منبع نور. باید بگم که داخلش یک نور طلایی بسیار زنده و زیبا بود، بسیار درخشان و دلانگیز بود. ازم پرسیدن که آیا اون نور چشمک زن هست یا نه؟ که من نگاه کردم دیدم نه، منبع نور هست و کاملا متوجه می شدم که اون منبع به همه چیز زندگی می بخشه و وقتی که داخلش قرار گرفتم کاملا دیدم که مثل یک گردابه نور میمونه، مثل چشم طوفان میمونه که دقیقاً تو مرکزش همه چی امن و امانه، اما همه چی داره به دور اون مرکز میچرخه. منظورم این هست، به طرز عجیبی اینه که من تو مرکز اون نور ایستاده بودم و همه چی حول اون مرکز میچرخید و همه چی از جنس نور و انرژی بود، نورهای بسیار زنده و زیبایی که من واقعا تو زندگی زمینی که دارم زندگیش میکنم ندیدم هرگز و تجربه نکرده بودم. و اینکه من داخل اون نور که بودم احساس میکردم همه چیز از اون نور موجودیت میگیره. اون نور بدون هیچ قید و شرطی روی من میریزه و تقدیم من میشه، تمام عشق و زیباییش تقدیم من میشه. احساس خیلی خوبی داشتم، تجربه خیلی قشنگی بود. یک دفعه نگاه کردم و چشم یک موجودی رو دیدم. من قبلا توی مدیتیشن ها این تجربه رو داشتم، این موجود رو دیده بودم چندین بار. بعدن که تحقیق کردم بعد از جلسه متوجه شدم که بله، معرفی میکنند و میگن که این موجودات در قالب موجودات گونه ای از موجودات فرازمینی وجود دارند و یکی از آفریدگان خدا هستند. من اون موجود رو دیدم و جایی رو که اون موجودات زندگی میکردن رو هم به هم نشون دادن و اون سیاره‌ای که اون موجودات زیبا، چون موجودات از ابعاد بسیار بالا بودن، از ابعاد الهی بودن، من اون موجودات رو دیدم. اون سیاره و مکانی که اونجا زندگی میکنن و روش حضور دارن رو کاملا دیدم. وقتی وارد اونجا شدم قادر به دیدن صحنه‌ای شدم که میشه گفت شهرشون بود یا یک مکان زندگیشون بود. در واقع اونجا یک شهری بود. من میدیدم که به رنگ نقره‌ای بسیار درخشانی خیلی زیبا بود، خیلی قشنگ بود، رنگهاش زنده بودن، جذاب و زیبا بودن و من کاملا اینو میدونستم. اونجا اینو میدونستم که دلیل وجود این نور، درخشان بودنش، زنده بودنش و اون حس آرامشی که به من میده اینه که اون سرزمینی که من دارم میبینم مربوط به ابعاد خیلی بالا هست، مربوط به موجودات در ابعاد بالای الهی هست و من شاهد دیدن اون هستم. اونجا هیپنوتراپ هم از من خواستن که نگاه کنم ببینم دور اطرافم چی میبینم، توصیفش کنم و یکی از صحنه‌های خیلی زیبا و درخشانی که من توی تجربه‌ام دیدم اینه که من اونجا گیاه دیدم داخل
اون همه مثلا نور درخشان، شهر زیبایی که اونا داشتن. گیاهان رو دیدم به رنگ سبزی که بسیار زیبا بود. یعنی با دیدنش خیلی احساساتی شده بودم. خیلی زنده و زیبا بود. رنگی که من هرگز تو زندگی زمینی ندیدم و کاملا موجودیت اون برگ انگار با من حرف میزد و من به اون برگ که نگاه میکردم تمام موجودیتشو، تمام زندگیشو، احساسشو، اینکه از جنس انرژی تشکیل شده و شکل برگ به خودش گرفته رو کاملا درک میکردم. کاملا همه اون آگاهی ها رو دریافت میکردم بدون هیچ واسطه ای. اونجا که نگاه کردم احساس کردم خودم هم شکل همون موجودات زیبا هستم که تونستم اونجا حضور پیدا کنم و همه میخندیدن توی اون بعد الهی. همه چیز کاملا با هم سازگاری داشت. من متوجه بودم که هیچ چیز بدی وجود نداره. ببینید اصلا وجود نداره که بخواد راجبش فکر بشه، بحث بشه، معنی بشه و هیچ شباهتی به جهان سه‌بعدی که ما الان توی زندگی میکنیم نداره. مطلقا هیچ چیز بدی توش وجود نداشت. همه چیز از عشق خالص و عشق بی قید و شرط بود و همه کاملا در تعادل، هماهنگی و در شادی و شعف کامل زندگی میکردن، غرق در همون نور زیبایی که اول دیدم و بهتون گفتم. یه چیز جالبی که بود اونجا همه چی از جنس انرژی بود. مثل دنیای سه‌بعدی ما نبود که از مثلا ساختموناشون از سیمان و آجر ساخته شده باشه، قابل تغییر نباشه. اونا با انرژی آگاهی و ذهنشون میتونستن هر آن چیزی رو که دوست دارن رو تغییر بدن. ماهیت هر چیزی رو که دوست دارن تغییر بدن و خیلی جالب بود برام که چنین صحنه زیبایی، چنین آفریده زیبایی رو میبینم و چقدر برام جالب بود که چقدر با جهان سه‌بعدی ما متفاوته. ما انگار تو پایین ترین سطح ابعاد داریم زندگی میکنیم و بشر واقعا باید تلاش کنه که به عشق بی قید و شرط برسه تو زندگیش که بتونه صعود کنه از این جهان تاریک و سیاهی که توش گیر کرده. بعد از اون که این صحنه رو دیدم، تو صحنه بعدی یک هرم کریستالی رو دیدم و یک گوی نورانی خیلی بزرگی بالای هرم بود. زمانی که من سمت اون هرم رفتم دیدم که کریستالی کاملا شفاف، درونش دیده میشه. البته که من متوجه شدم که اجازه ورود به اون هرم رو ندارم. باز هم اونجا من خودم رو میدیدم که یک حضور هستم و دارای جسم نیستم. چیزی که من اونجا به درک و آگاهیم وارد می شد و من کاملا اطمینان داشتم اینه که من دارم سرزمین گذشته لموریا رو می بینم. سرزمینی که قبل از آتلانتیس غرق شد. یک منبع نوری که بالای اون هرم حضور داشت، من متوجه می شدم که اون منبع نور بالای اون هرم کریستالی داره همه چیز شارژ میکنه و کاملا قلباً مطمئن بودم که چیزی که صحنه‌ای که دارم میبینم مربوط به زمان لموریا میشه و یک زمانی روی زمین وجود داشته. آگاهی که به من میرسید این بود که الانم هست، البته در یک بعد بالاتر حضور پیدا کرده و در بعد سوم ما نیست. بعد من محافظی چیزی رو برای اون هرم ندیدم. متوجه شدم که آگاهی افرادی که من اونجا میدیدم کاملا در بعد الهی بوده. در اون زمان اونا نیازی نداشتن که از چیزی نگهبانی بدن، مراقب چیزی باشن
با چیزی رفت و آمد داشته باشن، مواظبت کنن. آگاهیشون در ابعاد بالا و سطوح کاملا بالایی بود. همه چی با هم در هماهنگی کامل بود. باز هم این حس رو داشتم که این تصاویری که به من نشون داده میشه مال 15,000 سال پیش هست. درختانی بسیار بلند، خیلی بلندتر از درختانی که الان من و شما میبینیم میدیدم و اینکه خیلی زیبا بودن. و چون من فقط یک حضور بودم و به صورت جسمانی روی زمین نبودم، خودم رو به صورت جسمانی نمیدیدم، باز هم تمام اون درختان، زمین، اون رودخونه زیبایی رو که من داشتم مشاهده میکردم، اینا همه رو به شکل انرژی میدیدم. یعنی موجودیت هر چیزی خب تو این دنیا انرژی دیگه، من اونو با موجودیت اصلی خودش میدیدم. و اینه که یک رودخونه‌ای که گفتم بهتون بسیار عمیق و درخشان بود و جالب اینه که شما اگه داخل اون رودخونه قرار می گرفتید به هیچ وجه غرق نمی شدید، فقط غرق نور می شدی. اما غرق شدن در آبی، مردنی، مرگی، چیزی وجود نداشت. و من متوجه شدم که توی تجربه‌ام رفتم داخل اون آب. در واقع گفتم من فقط یک حضور بودم. وقتی داخل آب قرار گرفتم متوجه شدم که میشه گفت دارم دو بعد مشاهده میکنم. اون خودی که داخل آب قرار گرفت که من بودم رو، اون موجودیت، اون ماهیت رو داشتم و همزمان ماهیت و موجودیت آب رو هم گرفتم. یعنی هم آب بودم هم خود اون موجودیت حضور بودم و این تجربه رو کاملا دیدم و احساسش کردم و بسیار زیبا بود. وقتی موجودیت آب داشتم میتونستم تمام اون اتم‌ها و مولکولایی که آب رو تشکیل دادن رو تو وجود خودم حس کنم و باور نمی کنید که زمانی داشتم این تجربه رو انجام میدادم و شاهد همه اینا توی جلسه هیپنوتراپیم شده بودم، چقدر برای من جذاب، شگفت انگیز و خارق‌العاده بود. واقعا احساس فوق‌العاده‌ای بود. بعد از اون من یک دفعه یک منبع نور بسیار عظیم و درخشان دیدم. انقدر بزرگ بود و انقدر زنده و واضح بود که من احساس کردم دارم به سمتش کشیده میشم، دارم میرم به سمتش. و وقتی کاملا توجه کردم متوجه شدم که همه چیز هستی، هر آنچه که به امر روح بزرگ الهی اجازه موجودیت و هستی رو پیدا کرده داره به سمت اون منبع نور عظیم میره. بلا استثناء اون نور به همه چیز فرمان میداد. اینجا که من این صحنه رو دیدم کاملا احساس آشنا، کاملا احساس خونه، اینکه من از این نور صادر شدم و اجازه موجودیت و هستی به هم داده شده رو کاملا به قلبم ریخت، درکش کردم و خیلی منقلب شدم و زدم زیر گریه. و واقعا تنها چیزی که بهم اون لحظه آرامش میداد این بود که از صمیم قلبم گریه کنم. اونجا بود که احساس کردم دلیل دلتنگیایی که ظاهراً توی این زندگی چقدر بی‌معنی، یهویی و بی‌دلیل به نظر میاد، اونجا کاملا دلیلش رو فهمیدم. انگار من دلتنگ اون منبع بودم، دلتنگ اون نور عظیم الهی بودم که میدیدم خودم، سرچشمم، خونم از اون نور بوده. اونجا بود که دلیل بیقراریامو روی زمین در واقع بگم پیدا کردم. من به نور گفتم که
خیلی بیقرار بودم واقعا. این بیقراری روی زمین همیشه با من هست و بیقراری بعضی وقتا بسیار آزاردهنده و عمیقی هم هست. خیلی اذیت میشم، خیلی ناراحت میشم از این بیقراری. اونجا اصلا وقتی حضور پیدا کردم خودم به اون منبع نور، به اون انگار مبدأ هستی گفتم که من میخوام برگردم. اینجا خیلی دارم اذیت میشم، روی زمین خیلی دارم اذیت میشم و نور به هم گفت که باید کاراتو انجام بدی، باید برگردی و کمک کنی و میگفتن که همه چیز در تمام هستی باید نور بشه و باید به من برگرده و تو باید کمک کنی، همیشه درون اون نور باشی و درون اون نور باقی بمونی. باید به همه کسایی که توی جهان تو توی اون تاریکی و سیاهی گیر کردن کمک کنی، راهنماییشون کنی بدون هیچ زور و اجباری، مثل به اشتراک گذاشتن همین حرفایی که بدون هیچ زور و اجباری من برای شما بازگو میکنم. بدون هیچ زور و اجباری اونا رو با عزیزانت، با هر کسی که میتونی به اشتراک بذاری و بهشون کمک کنی که به نور برگردن و از این سیاهی رها بشن. اونجا خودم رو که نگاه کردم دیدم من دارم به عنوان یک مجرا عمل میکنم، چون میدیدم که کاملا یک سرم به اون منبع هستی وصله و یک سر دیگه من داخل کره زمین حضور داره و این من هستمی هست که الان وجود داره. به هم گفت که شما هیچ زندگی گذشته روی زمین نداشتی و تنها فقط توی همین زندگی اومدی و بعد از این هم هیچ زندگی دیگه روی زمین نخواهی داشت. نیاز به حضور شما در تجسم یا تناسخ دیگه روی زمین نیست. خواستم که با روح راهنمام ارتباط بگیرم و من یک نور بسیار زیبایی میدیدم که به شکل پروانه بسیار بزرگ و بسیار درخشان و زیبا به من ظاهر شد و یک کتاب خیلی بزرگ دیدم که متوجه شدم که اون کتاب رو از کتابخونه آکاشیک آوردن. کتابخونه آکاشیک کتابخونه جهان هستی هست که همه اتفاقات هستی درش ثبت میشه و کتاب زندگی من رو از اونجا آوردن و دارن به هم نشون میدن. دیدم که فقط یک زندگی توی ثبت شده، یعنی من هیچ تجسم و تناسخ دیگه‌ای در زمین نداشتم و یک خطی رو داخل اون کتاب زندگی میدیدم که نمیدونستم چه خطی هست. خطی بود که اصلاً روی زمین در حال حاضر در هیچ تمدنی، در هیچ کشوری وجود نداره. بعدها که تحقیق کردم بعد از جلسه متوجه شدم که دوستانی که دارای مراحل بالای عرفانی هستن یک سری از شبیه همون خطوطی که من دیده بودم معرفی کرده بودم و گفتن که این خطوط جهان فرشتگان هست، دنیای بعد 11 و 12 مال جهان فرشتگان هست. کتاب زندگی من دقیقاً با همون خط نوشته شده بود و اونجا من می دیدم که هر جایی که من توی زندگیم تلاش کردم که انرژی و فرکانس من بالا باشه، در واقع من یک کار خوبی انجام داده باشم یا متوجه شدم که چه در گذشته چه در زمان حال کدوم کار من اشتباه بوده و تصمیم گرفتم اون کار رو درست انجام بدم، کارهای گذشته من پاک می شد و تبدیل به نور می شد. بعد اونجا یک مکان بسیار زیبای نورانی شبیه یک محراب دیدم، مثل محراب
کلیساهای مسیحی بود تقریبا. برای من این شکلی نمایش داده شد که بعداً در واقع راجع به شکلش تحقیق کردم، دیدم شبیه محراب مسیحیان هست و اونجا یک نور طلایی سفید بسیار زیبایی داشت. زیر اون نور شفابخش قرار گرفتم و کاملا احساس می کردم که اونجا داره مثل یک آبشار نور طلایی درخشانی روی من می ریزه و بازم تاکید می کنم که اون نور بسیار زیبا و زنده بود و من در حالت خلسه بودم. کاملا متوجه می شدم که حتی جسمم داره این انرژی رو به شدت دریافت میکنه و پر از نور می شدم و کاملا می دیدم که هم روحم هم جسمم که دراز کشیده بود و در حالت خسته بود داشت پاک می شد و نورانی می شد. انقدر خالص بود و انقدر میزان انرژی زیاد شد که من احساس کردم بیشتر از این جسمم توان تحمل اون انرژی رو نداره و حالم داره بد میشه. اینقدر میزان انرژی زیاد بود و من کاملا داشتم اینو تجربه میکردم. از اونجا به بعد هیپنوتراپ عزیزم ازم پرسیدن که توی بدن فیزیکی آیا گرفتگی، بیماری، چیزی احساس میکنی که ما درخواست شفا بدیم براتون؟ درخواست شفا به این معنی که ما از همون نور زیبایی که دریافت میکنیم تو قلبمون این احساس رو به وجود میاریم که همون نور باعث ایجاد شفا و نور میشه تو بدنمون و بیماریمون خوب میشه. در واقع با ایمان قلبی، نه شفایی که دیگران با کلاهبرداری و اینا سر مردم کلاه میذارن، نه، با ایمان قلبی خودت مطمئنی که نور الهی میتونه تو رو شفا بده و شفا هم میگیری. خب من اگه گرفتگی و سیاهی تو بدنم میدیدم که بر اساس بیماری باشه، کارما باشه یا هر چیز، دیدم که اونا همه پاک میشه. به اضافه این که دیدم که روح راهنما دستش روی سرم کشید و انرژی خیلی زیادی رو داشتم، هم روحی هم جسمی دریافت می‌کردم و همون لحظه دیدم که یک حالت دایره واری بالای سرم باز شد، مثل حالت یک پورتال بالای سرم باز شد و باور کنید که یکی از خالص‌ترین و زنده ترین، شفاف ترین صحنه هایی بود که من دیدم که هر دفعه بهش نگاه میکنم، هر دفعه منظورم اینه که بهش فکر میکنم، واقعا مو به تنم راست میشه. به قدری زنده بود احساس کردم من همین الان اونجا حضور دارم. دیگه تو حالت خلسه روی تخت دراز نکشیدم و کاملا اونجا حضور دارم. همینقدر زنده و شفاف بود. دور تا دورش ابرهای بسیار سفید زیبا، انقدر قشنگ بودن و سفیدی بسیار عجیب و خاصی داشتن و نورانی بودن. نور میتابید ازشون روی سر من و اون حالت دایره‌واری که بالای سرم باز شد، دیدم که چند تا فرشته با بالهای بسیار زیبا، سفید و درخشان، بسیار زیبا و دیدنی. واقعا هرچی از این صحنه بگم توصیفش کنم کم گفتم. شروع کردم بالای اون حالت دایره چرخیدن و یک حالت چوبی دستشون بود، مثل چوبای جادویی که توی فیلم ها معمولا دیدیم و از اون چوبا، البته میدونستم با اجازه ابعاد بالاتر، با عشق کاملا خالص روی سر من نور میریزن. علاوه بر این که عشقشون خالص بود نسبت به من کاملا اطمینان داشتم که من استحقاق دریافت این عشق رو دارم، چون آدم خوبی هستم و این خیلی انرژی زیادی بهم میداد، خیلی امید و ارادت خیلی زیادی بهم میداد و منو مصممتر میکرد
که با وجود همه سختی‌هایی که تو این دنیا دارم پشت سر میذارم، زندگی تو جهان بعد 3 واقعا سخت و دردناکه. هر چقدر که شما روی زمین زندگی خوبی داشته باشید، احساس خوبی داشته باشید، بازم اینجا احساس اسارت داره. به همین امید میداد که من میتونم اینو به خوبی پشت سر بذارم و شرمنده خودم و خدای خودم نباشم. اونجا وجود نازنینی رو درست وسط اون دایره دیدم که ایشون استاد معنوی من هستن در چه این جهان و چه جهان دیگه. استاد راهنمای معنوی من هستن. من ایشون رو دیدم، البته قبلا توی تجربیات ماورایی که داشتم ایشون رو شناخته بودم و اونجا ایشون به دیدنم اومدن و به هم در واقع برکت دادن و خیلی جالب بود برام. و اونجا من خواسته بودم، چون توی چنین دنیای حضور داریم، من درخواست بدم که از عزیزانم یاد کنم، کسایی که مشکل دارن یا بیماری های دارن از اطرافیانم، ازشون اسم ببرم و اونجا از اون انرژی زیبایی که دریافت میکنم بخوام که برای اونها هم با امید خدا نور شفا جاری بشه و اگر خداوند صلاح میدونه تو زندگیاشون اتفاقات مثبت خوبی براشون بیفته، حالا چه از لحاظ مادی چه معنوی. عزیزانیه که من دونه دونه اسم می بردم، به شکل واضح و شفافی می دیدم که این صحنه که از زیباترین تجربیات من شد توی این هیپنوتراپی، که هر کدومشونو که من اسم می بردم به صورت یک گلبرگ گل ظاهر می شدن و دونه دونه که ظاهر می شدن یک گل واحد رو تشکیل می دادن. و جالبش اینه که اون عزیزانم هم موجودیت خودشون رو داشتن و هم شکل موجودیت گلبرگ گل رو داشتن. من هر دوتا موجودیتی رو که بودن رو همزمان داشتم با هم می دیدم و بازم این خیلی برام جالب و جذاب بود، شبیه تجربیات نزدیک به مرگی که عزیزانی که تجربه کردن چند تا موجودیت رو با هم درک میکنن. من این موجودیت رو همزمان با هم درک میکردم و دیدم که اونها به شکل یک گل رز واحد در اومدن، روی سر همشون نور ریخت و گفتن که اگر شما صبور باشید، خداوند در طول زندگیشون در زمان درست حتما این نور بهشون داده شده و اتفاقایی که قرار برشون بیفته، چه از لحاظ جسمانی چه از لحاظ مادی و معنوی تو زندگیشون در زمان درستش برشون اتفاق میفته و شما شاهد این خواهی بود. الان چند ماه از جلسه من گذشته و من واقعا شاهدش بودم. برای چند نفری تو زمانی که براشون یه سری اتفاقات افتاده، من شاهدش بودم که هر کدومشون تو زندگیاشون دقیقاً تو زمان درست خودش این اتفاق براشون افتاد و برای من بسیار شگفت انگیز و زیبا بود. این مرحله رو هم دیدم. تجربیات خیلی زیبایی دیگه داشتم، سوالات شخصی داشتم که اونا رو هم پرسیدیم و تجربیات خیلی زیبایی داشتم. توی تجربه هیپنوتراپی من به سوالات شخصیم خیلی واضح جواب داده شد. یکی از مهمترین سوالاتی که من میخواستم بدونم اینه که وظیفه من چیه؟ زمانی که اسم وظیفه اومد، ناگهان یک شکل پرنده‌ای بسیار عظیم درخشان رو دیدم و این بسیار عظیم و درخشانی که میگم چیز خارج از بعد زندگی زمینی منظورمه، از توی دنیای معنوی اونو میدیدمش. بسیار بزرگ بود و بسیار درخشان بود
و من متوجه شدم که اون پرنده خود منم و اونجا به هم نشون دادن که من از ابعاد بسیار بالا به صورت داوطلبانه اومدم روی زمین و یک مأموریتی دارم که درصد عمده این مأموریت اینه که من عشق بی قید و شرط رو هم خودم یاد بگیرم، برم دنبالش تحقیق مطالعه کنم و یاد بگیرم و اینکه هر آنچه که یاد گرفتم و تجربیات ماورایی که داشتم رو با بقیه به اشتراک بذارم و این مأموریت من روی زمینه. چیزی که باعث شد من دلم بخواد این تجربه هیپنوتراپی کوانتومی رو انجام بدم این بود که من همیشه یه سری تجربیات ماورایی داشتم و دارم. از بچگی همیشه اینطوری بودم. خب البته برای خانوادم دیگه جا افتاده بود، تجربیات ماورایی من داشتم و اینکه خبرایی از آینده که واقعا به هم الهام می شد و می گفتم بهشون. کم کم این موضوع رو درک کرده بودم. خودم دنبال دلیل این موضوع بودم، چرا متفاوتم، چرا مثلا من اینطوری هستم، اینا رو از کجا دریافت می کنم و همچنین منجر شد به سوالات بنیادی تری که همه احساس میکنم از خودشون میپرسن من واقعا کی هستم، از کجا آمدم، وظیفه واقعی من تو این دنیا چیه. اینی که هر روز بیایم و روزمره زندگی کنیم، هر روز بیایم و فقط تکرار دیروز باشه و یک روتینی رو مثل 98% مردم دنیا انجام بدین، فقط بی دلیل زندگی میکنین، یعنی هر روز فقط تکرار دیروز باشه و این اصلا منطقی نیست. همین باعث شد که من شروع کنم به تحقیقات زیادی انجام دادن، کتابای زیادی خوندم، سمت مدیتیشن و عرفان رفتم، اگرچه با روحیه من و چیزی که در درون من نهادینه وجود داشته هیچ منافاتی نداشت، باعث رشد روحی من شد. اتفاقات خیلی دوست داشتنی خوبی تو زندگیم افتاد، تجربیات ماورایی بسیار زیبایی داشتم و مجموع همه این تجربیات باعث شد که تجربه هیپنوتراپی کوانتومی رو انجام بدم که باید بهتون بگم که نقطه عطف زندگی من شد. میخوام اینو بگم در آخر به عزیزانی که این تجربه رو گوش میکنن، چیزی که من یاد گرفتم اینه که توی این تجربیات هیچ اجبار و هیچ زوری در کار نیست. در واقع هیچ کس با هیچ اعتقادی نمیتونه زیر سوال بره، گرچه ممکنه که اعتقاد اون طرف، طرز فکرش و ایدئولوژی که داره برای شما ناراحت کننده باشه، اما صرفاً اینه که اون هم داره مسیر خودش رو میره و ما هر چقدر روحمون بزرگتر بشه، آگاهیمون بیشتر بشه و بیشتر معنی واقعی عشق بی قید و شرط رو بفهمیم، با تمام سلولای بدنمون درکش کنیم، به اون درک واقعیش برسیم، دیگه کمتر آدما میتونن ما رو ناراحت کنن. یک ایده و فکر میتونه ما رو برنجونه و اذیتمون کنه و حتی متوجه میشیم که آدمایی که به نظر ما خیلی بد به نظر میرسن، در واقع اونها هم توی یک مسیری هستن که باید این مسیر رو طی کنن. شاید تناسخ‌های دیگه‌ای پیش رو داشته باشن که باید اونو تجربه کنن و به آگاهی‌های بالاتر، درجات انسانیت بالاتر برسن تا اینکه بالاخره رستگار بشن و شاید اتفاقات دیگه‌ای پیش رو داشته باشن. در هر صورت اینا رو خدا داند و بس و اینکه هیچ اجباری در کار نیست. اما شما که اینا رو یاد میگیری باید با دیگران به اشتراک بذاری.
باید این اجازه رو به دیگران بدی که اونم تجربه کنه، اونم یاد بگیره. تو این مسیر آدم خیلی اذیت میشه که وقتی میبینه یه چیزی درسته و کاملا از عشق و نور و حقیقت سرچشمه میگیره، اما طرف مقابلش اینو درک نمیکنه. در واقع براتون خیلی دردآوره، خیلی اذیت میشین، خیلی رنج میکشین واقعا. اما اگر اون چیزی رو که من تجربه کردم و دیدم تو قسمت‌های خصوصی تجربه‌ام، باید اینو بهتون بگم که هیچ اشکالی نداره، چون اصلا قرار نیست کسی جا بمونه و قرار نیست کسی بابتش توی عذاب ابدی بمونه. در هر صورت همه ما، همه گذشتگان و همه آیندگانی که بعد از ما میان قطعاً از خدا سرچشمه می‌گرفتن و باید به وجود نازنین روح بزرگ الهی برگردن. در واقع هیچ روحی نمیتونه تا ابد گناهکار باقی بمونه، چون ذره‌ای از وجود خداونده که باید به خودش برگرده. پس هیچ روحی، هر کسی میخواد باشه، هر کاری میخواد کرده باشه، آخرش باید پاک و خالص بشه و وجود خداوند برگرده و دوباره اون وجود زیبا کامل بشه. همه اون روح‌ها تجربیاتشون رو کامل کنن و دوباره به اصل خودشون برگردن. به معنای همون آیه زیبای انا لله و انا الیه راجعون. در هر صورت امیدوارم که تجربه من براتون مفید واقع بشه. امیدوارم که دوستان عزیزی که تجربه هیپنوتراپی داشتن بیان تجربه هاشون رو با عزیزان دیگه به اشتراک بذارن. تجربه بسیار زیبایی میشه، شنیدنی میشه و شخصا نظر من اینی که حقیقت، کاملا حقیقته و بسیار شبیه تجربه نزدیک به مرگ هست و من مطمئنم حقیقت داره، چون اتفاقایی که در اطراف خودم افتاد، نشونی هایی که به من داده شد در همین تجربه من در حالت خلسه که بودم، بعداً در بیداری دیدم که برای عزیزانم چیزایی که بهم گفته بود اتفاق افتاد، چیزایی که نشونیایی که داده بودن اتفاق افتاد. بسیار جالب و عالی بود. امیدوارم که برای همتون مفید واقع بشه. در پناه نور الهی باشید. خدا نگهدار.